کلام پیرامون حدیث حضرت رسالت پناه صلی الله علیه و آله و سلم که فرمودن علی علیه السلام ولی کل مؤمن من بعدی، که حضرت امیرالمؤمنین علیه السلام ولی هر مؤمن بعد از من می باشد. این حدیث شریف صریح بینندگان محترم در این که امیرالمؤمنین علیه السلام سید و مولا و آقای همگی اهل ایمان است بعد از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم. امکان ندارد ولی به معنای دوست باشد. و آن خیلی واضح و روشن است، چون رسول خدا صلی الله علیه و آله فرمودن من بعدی. اگر به معنای دوستی بود امیرالمؤمنین علیه السلام این چنین نیست که در حیات رسول خدا صلی الله علیه و آله با مؤمنین دشمن باشد یا بی تفاوت باشد و به مجرد وفات رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم دوست مؤمنین باشد.